فصل 4. معراج. شاد و خندان با دنیای از امید و آرزو در کنار خضر پیغمبر معراج خود را آغاز کردم. غرق افکار و اندیشه‌های دلنشین خود بودم. میپنداشتم که در این معراج ممکن است من هم مانند پیغمبر اسلام ضمن بازدید از آسمان‌های هفتگانه پیغمبران نامداری را که او در معراجش ملاقات کرده بود ببینم. با خود میگفتم آیا این پیغمبران از من هم مانند پیغمبر اسلام استقبال خواهند کرد و معراجم را تهنیت خواهند گفت؟ یا اینکه به علت بازگو کردن بعضی مسائل مربوط به آنها مورد خشم و غضبشان قرار خواهم گرفت و با بی‌اعتنایی آنها روبرو خواهم شد؟ در این فکر و خیالها بودم که همسفرم به سخن در آمد و گفت اگر مایل باشی سر راه در مسجد الحرام در مکه مکرمه توقف کوتاهی خواهیم داشت. از این خبر بسیار خوشحال شدم. کالسکه ما بعد از دقایقی به آرامی در مکه فرود آمد. اما عجیب بود که پس از لحظاتی شهر مکه شبیه شهر زادگاه اجدادی من احر ارسباران درآمد که در حاشیه آن به جای کعبه مسجد حاج معین پدر بزرگم قرار داشت. از خضر پیغمبر خواهش کردم اجازه دهد به این مسجد برویم تا به یاد پدر بزرگ و دیگر اقوامم نمازی بگذارم. پذیرفت و هر دو به اتفاق راهی مسجد حاج معین شدیم. مسجدی که دیگر رونق و اعتبار گذشته‌اش را نداشت. سوت و کور، خلوت و خاموش و غم گرفته و مخروبه بود. اما برای من از مقدس‌ترین زیارتگاه‌های جهان مقدس‌تر بود. وارد مسجد شدیم و من در نقطه‌ای که پدر بزرگم اقامه نماز می‌کرد به نماز ایستادم و خضر پیغمبر نیز به من اقتدا کرد. پس از پایان نماز یادی از پدر بزرگ و دیگر اقوام و همشهری‌های درگذشته خود کردم و از آنجا با حزن و اندوه بسیار بیرون آمدیم. خضر پیغمبر گفت مسیر ما از مسجد الاقصی در اورشلیم می‌گذرد. در آنجا نیز توقف کوتاهی خواهیم کرد. وقتی کالسکه ما در این شهر فرود آمد، شهر اورشلیم نیز شبیه تبریز به نظرم آمد که در آنجا پا به هستی گذاشته و چشم به دنیا گشوده بودم. مسجد الاقصی نیز همان مسجد کبود شهر تبریز بود که در دوران کودکی بارها وقتی پدرم مشغول نماز خواندن در این مسجد بود، من در حیاط و در کنار حوض آن بازیگوشی می‌کردم. در آن مسجد نیز در معیت خضر پیغمبر 2 رکعت نماز گزاردم و یادی از رفتگان کردم، به ویژه پدرم که در دوران کودکی هر صبحگاه از خواب ناز بیدار می شدم تا صوت گرم و آهنگ دلنواز نماز او را بشنوم و از نو به خواب بروم. بعد از آنجا بیرون آمدم و به سفر هیجان انگیز خود ادامه دادیم. آسمان اول. کالسکه ما بعد از مدت درازی به آسمان اول رسید. در دروازه ورودی این آسمان فرشته‌ای بلند قد و قوی هیکل در حالی که در یک دست نیزه آتشین و در دست دیگر شهابی گداخته داشت به ما نزدیک و از نام و نشان و از مسیر و مقصدمان جویا شد. خضر پیغمبر خود به مرا معرفی کرد و گفت عازم آرامگاه خدایان هستیم و ناچاریم از این آسمان عبور کنیم. بیدرنگ و بی آنکه منتظر پاسخ دروازبان آسمان اول باشد، چند بطر از شراب خلر شیراز به او هدیه کرد و گفت این سوغاتی بسیار مطبوع را از سرزمین همسفر خود برای شما آوردم. دروازبان با دیدن شیشه های شراب با احترام به ما اجازه عبور داد و ما وارد آسمان اول شدیم. دیدار و گفتگو با آدم و حوا. در میدانگاه وسیعی توقف کردیم. با توقف ما پیرمرد سرتاس و پیرزن سفید مویی در حالی که هر یک دست چپ خود را به کمر زده و در دست راستشان عصایی داشتند که به کمک آن راه می رفتند به طرف ما آمدند. وقتی آن دو به ما نزدیک شدند خضر پیغمبر گفت این 2 پدر و مادر ما آدم و حوا هستند. به آنها سلام کن و رسم ادب و احترام به جای آور. من با دیدن پدر و مادر توراتی قرآنی من با خوشحالی به طرفشان رفتم و با ادب و احترام به آنها سلام کردم و هر دو را به گرمی در آغوش کشیدم. بوسیدم و جویای حال و احوالشان شدم.
پدرمان آدم از درد کمر و ضعف بنیه و بینایی و شنواییش شکایت داشت و از اینکه مثل گذشته‌ها قوت ندارد ناراضی بود. با دلسوزی پرسیدم: پدر، مگر درد و رنج پیری و بیماری بعد از مردن از بین نمی روند؟ گفت: چرا؟ اما وقتی آدم بخواهد وجود داشته باشد، ناچار است مشکلات بودن و به خصوص پیری را که همیشه با درد و رنج و مشقت همراه است با خود بکشد. خضر پیغمبر از داخل کالسکه 2 بسته بیرون آورد و به آدم و حوا داد. آنها با خوشحالی بسته ها را گرفتند و با ذوق و شوق مشغول باز کردن آنها شدند. در بسته پدرمان آدم چند جعبه دارو از قبیل قرص درد کمر، قرص اعصاب و انواع مختلف ویتامین ها به اضافه 1 عینک با شیشه های بسیار ضخیم برای دید دور و 2 سمعک از آخرین اختراعات فرزندان آدم بود. در بسته مادرمان حوا نیز علاوه بر قرص و عینک و سمعک چند عدد رژ لب و چند قوطی کرم صورت و 1 شیشه عطر بیژن قرار داشت. آدم و حوا بعد از بررسی هدایا و تشکر از خضر پیغمبر ما را به گوشه‌ای بردند و دعوت به نشستن کردند. آنها از اوضاع و احوال فرزندانشان در دنیای خاکی پرسیدند و خضر پیغمبر و من شرح مفصلی در این باره به آنها دادیم. پس از گفتگوی طولانی و پاسخ به پرسجوهای آن 2، من از پدرمان پرسیدم: پدر، چگونه بود که با تمام تأکیدی که پروردگار عالم به شما کرده بود، فریب شیطان را خوردید و از میوه آن درخت لعنتی میل کردید و خود و فرزندانتان را به درد بیدرمان زندگی و سرنوشت مصیبتبار مرگ و میر دچار ساختید؟ آدم با نگاهی سرزنشبار گفت: پسرم، ماجرای واقعی آن داستانی که در تورات و قرآن آمده دراز است و شرح آن نیاز به زمانی طولانی دارد. اگر به اختصار راضی باشی بگویم که بابا ما را خلق نموده و بلا تکلیف در بهشتش رها کرده بود. می‌خوردیم و می‌خوابیدیم و ول می‌گشتیم بی آنکه بدانیم وظیفه و مسئولیتمان چیست. تصور کن موجوداتی را بدون رضایت خودشان خلق کنند و کار آنها فقط این باشد که بخورند، بگردند، بخوابند و دیگر هیچ. به نظر تو این گونه بودن به چه دردی می‌خورد؟ چه حکمتی می‌تواند داشته باشد؟ درست است که بابا ما را به صورت زن و مرد آفریده بود، اما معنای زن و مرد بودن را نیز برایمان روشن نکرده بود. حتی مانند سایر موجودات آن را به صورت غریزه نیز در نهادمان نگذاشته بود. در واقع ما در یک قفس طلایی به نام بهشت زندانی بودیم، بی آنکه خود او هم بداند با ما چه خواهد کرد. کاش درک و فهمی به ما داده بود تا خودمان می توانستیم فکری به حال و روزمان بکنیم. راستی را بخواهی خلقت ما از آغاز بدون برنامه و هدف و به معنی واقعی از پایه بیهوده بود. پرسیدم: چطور شد که فریب ابلیس را خوردید، حالان که خودتان شاهد بودید این فرشته یاغی در اجرای امر سجده کردن به شما از دستور خدا تمرد و سرپیچی کرد؟ پدرمان چنان خنده‌ای کرد که از شدت آن به سرفه افتاد و گفت: سجده کردن نیز قصه شیرینی دارد، گوش کن تا برایت بگویم. وقتی بابا بعد از مدت‌ها زحمت و مرارت بالاخره ما را به شکلی که ملاحظه می‌کنی، یعنی شبیه خودش آفرید و از نفس گرم و حیات بخش خودش در دماغ ما دمید تا جان گرفتیم و حرکتی کردیم، از شدت خوشحالی نمی‌دانست چه کند. مانند کودکان مرتب بالا و پایین میپرید، مدام خودش به خودش تبریک و تهنیت و بارک الله و ای والله و فتبارک الله احسن الخالقین میگفت. درست همین جنب و جوش ها بود که آن فرمان کذایی را صادر کرد. میگفت در همین جنب و جوش ها بود که آن فرمان کذایی را صادر کرد: همه به این مخلوق عزیز و خلیفه من بر روی زمین سجده کنید. تمام فرشتگان بیکار و بیار و ابن الوقت بدون توجه به اینکه سجده کردن به یک موجود جدید الخلق بی معناست سر به سجده گذاشتند، اما ابلیس با گستاخی و شجاعت از این کار خودداری کرد. قضیه بیخ پیدا کرد، بحث و مجادله بین بابا و ابلیس به جاهای باریک کشید. نه او کوتاه می آمد نه ابلیس. کار به تهدید نیز کشیده شد، ولی ابلیس همچنان 2 پای خود را در یک کفش کرده بود و می گفت:
من به این جعلق که معلوم نیست آخر و عاقبت کارش به کجا خواهد کشید سجده نخواهم کرد، حتی اگر به صلابه ام بکشید و مجبورم کنید که از زمره مقربین درگاه بیرون بروم. مشکل خدا این بود که نمی توانست ابلیس را قانع کند، نه او را از میان بردارد و نه از فرمانی که داده بود عدول نماید. از این رو وقتی از تهدیدهایش نتیجه نگرفت به فکر مکر و فریب افتاد. دست به گردن ابلیس انداخت و او را از میان فرشتگانی که به سجده افتاده بودند به کناری برد و شروع کرد به خواهش و تمنا کردن که محض خاطر من بیا و یک سجده مختصری بکن و آبروی مرا بخر و مرا بیش از این جلوی فرشتگان شرمنده مکن. اما ابلیس که خوب او را می شناخت و از مکر و حیله و خدعه‌هایش خبر داشت، همچنان سر حرف خود ایستاد و گفت محال است به یک موجود خلع الساعة سجده کنم. منطق ابلیس این بود که من میلیون‌ها سال قبل از خلقت این موجود حضور داشتم و برای خودم عزت و احترامی دارم، دلیلی ندارد همه اعتبارم را زیر پا بگذارم و به یک موجودی که از مشتی خاک و گل درست شده سجده کنم. بالاخره هم سجده نکرد. پدرم آدم افزود حرف ابلیس برخلاف بابا که همه کارهایش حتی خلقتش از سر هوا و هوس و حرفش از سر تکبر و فرمانش به علت لجبازی بود کاملا منطقی و منصفانه بود. او می گفت چرا فرشتگانی که میلیون‌ها سال در درگاه تو به خدمتگزاری مشغولند و هر یک نیز برای خود دارای شخصیتی هستند باید خودشان را کوچک کنند و به مخلوق بی‌ارزشی که از سر تفنن خلقش کرده ای سجده کنند؟ دیگر اینکه او عمل سجده کردن را یک عمل ناپسند می‌دانست و نگران بود که مبادا سجده کردن بدعتی شود و بعدها به هر بهانه‌ای این خدای هوسباز او و دیگر فرشتگان را به سجده کردن بخواند. مهمتر از همه این که ابلیس معتقد بود ممکن است این عمل قبیح باعث شود فرزندان همین موجود یعنی من به تقلید از خدا عمل سجده کردن را به صورت یک سنت در میان خودشان رایج کنند. چنان که دیدیم کردند و بزرگی و شرف و اعتبار انسانها را از بین بردند. پرسیدم فرشتگان دیگر چه؟ آیا هیچ یک از آنها با ابلیس همراهی نشان ندادند؟ گفت چرا؟ تعدادی از آنها از ابلیس پیروی کردند ولی مابقی با ذلت و حقارت به سجده افتادند. تصورش را بکن، فرشتگانی مانند جبرئیل و میکائیل و اسرافیل و عزرائیل و رفائیل و غیره که هر کدام برای خود صاحب نام و در گردش کارهای عالم عهدهدار اموری هستند، همگی در مقابل یک موجود نوظهور که من باشم به سجده بیفتند. آن هم به فرمانی که فقط از سر لجبازی بود، چون هیچ گونه دلیل منطقی و عقلانی برای این فرمان وجود نداشت. پرسیدم آیا قبل از این حادثه فرشتگان سجده می کردند و مفهوم سجده کردن برایشان روشن بود؟ آدم گفت من از این موضوع اطلاعی نداشتم، اما از فحوای سخنانی که میان بابا و ابلیس می رفت استنباط کردم که این رسم تا آن روز سابقه نداشته است. در واقع داستان به این ترتیب آغاز شد که پس از خلقت من و دریافت دم از نفس خدا چون به حرکت در آمدم شور و شوقی به او دست داد که غیر قابل وصف بود. او از سر شادی مرتب ورجه ورجه می کرد تا جایی که همه از حرکات سبکسرانش به حیرت افتاده بودند. در این میان یکی از فرشتگان چاپلوس و متملق که نقش دلقک را برای او بازی می کرد برای دلخوش کردن او و خنداندن دیگران گفت من در مقابل این شاهکار شگفت‌انگیز و اعجاب آمیز رب خود به سجده می‌افتم. این بگفت و سر بر خاک نهاد. فرشتگان حاضر ضمن تعجب از حرکت غیرعادی این فرشته لوس و نونر او و حرکت ناپسندش را مسخره می‌کردند. در حقیقت انتقادهای فرشتگان از دلقک الهی سبب خشم و غضب خدا شد و آن فرمان قضایی را صادر کرد. چون اگر آن فرشته دلقک موضوع سجده را باب نکرده بود، خود خدا هم نمیدانست که سجده کردن یعنی چی. زیرا تا آن روز سجده کردن در بارگاه خدا مرسوم نبود. واجب الوجود. پرسیدم پس چطور شد که پروردگار عالم با همه قدرت و توانایی خود حق ابلیس را کف دستش نگذاشت و او را به درک واصل نکرد؟ گفت
از ابلیس شنیدم که بابا قادر به این کار نیست. علت ناتوانی او هم ناشی از این است که فرشتگان نیز مانند خدا از تمام خصوصیات و ویژگی‌های جسمی منزه مجردند. طول و عرض و عمق و وزن ندارند. به عبارت دیگر خصوصیات آنها نیز نظیر خداست. جسم نیستند و چون جسم نیستند فانی هم نیستند. آنها نیز مانند خدا نه می‌خورند، نه می‌خوابند و نه می‌آشامند. شاد و غمگین هم نمی‌شوند. دلهره و ترس و وحشت هم ندارند. همچنان که زاد و ولد هم نمی‌کنند. پدر و مادر و بچه و نوه و نتیجه و نبیره و ندیده و غیره هم ندارند. به طور کلی هر فرشته‌ای تمام خصوصیات خدا را دارد غیر از صفت خالق بودن را. به این ترتیب بودن و نبودنشان هیچ تأثیری بر آنها نمی‌گذارد. یعنی اینکه اگر نباشند قصه نمی‌خورند و اگر باشند شاد نمی‌شوند. مهمتر از همه این که این موجودات مانند خدا همیشه بوده و همیشه هم خواهند بود. لذا هیچ کسی حتی خدا قادر به نابود کردن آنها نیست. پدرم آدم وقتی تعجب مرا دید با مهربانی پرسید: تو هرگز فرشته‌ای را دیده‌ای؟ گفتم نه. گفت: هیچ کس دیگر هم آنها را ندیده است، درست مانند خود خدا، چرا که آنها هم قابل دیدن نیستند. به قول متکلمین آنها هم جوهری هستند که ماده در ذاتشان وجود ندارد، پس قابل رؤیت نیستند، مانند خود خدا. درست است که ملائکه یا فرشتگان واجب الوجود به معنایی که فلاسفه و حکمای الهی مطرح می کنند نیستند، اما همه خصوصیات یک واجب الوجود را دارند. لابد می دانی درباره واجب الوجود صدها فیلسوف و حکیم الهی هزاران کتاب و رساله نوشتند و همه هم کوشیده‌اند دلیل وجود یک واجب الوجود را ثابت کنند. اگرچه هیچ کدام به جایی نرسیده اند جز این که بگویند برای اثبات پیدایش عالم نیاز به یک واجب الوجود است. شرط اساسی واجب الوجود بودن هم این است که از ازل تا ابد وجود داشته باشد و کسی یا چیزی نتواند آن را از بین ببرد، چرا که در غیر این صورت دیگر واجب الوجود نخواهد بود. دلیل این که نمی شود واجب الوجود را از میان برد خیلی ساده است. چون واجب الوجود جسم یا ماده نیست، چیزی هم که فاقد خصوصیات ماده باشد لاجرم چیزی نیست و از این رو در معنی هستی شناسی چون این چیزی از بین رفتنی نیست، زیرا هیچ یک از خصوصیاتی که باید از بین برود در ذات آن وجود ندارد. بنابراین هر چیزی که دارای چنین خصوصیاتی باشد خود یک واجب الوجود است. حال این واجب الوجود دارای قدرت و امکاناتی هست یا نیست، خالق است یا نیست، همه فرع قضیه است و ربطی به واجب الوجود بودن و نبودن آن ندارد. ضمن اینکه یک واجب الوجود ممکن است آفریننده باشد و واجب الوجود دیگری آفریننده نباشد. با توجه به این توضیحات روشن می شود که اگر فرشتگانی وجود داشته باشند، بنا به خصائصی که دارند هر یک در جای خود یک واجب الوجودند. به همین سبب هم هیچ چیزی نمی تواند آنها را از میان بردارد، حتی یک واجب الوجود برتر. این که میگویند فقط یک واجب الوجود وجود دارد فلسفه بافی فلاسفه دینی و متکلمین است که میخواهند ایجاد عالم هستی را به یک واجب الوجود نسبت بدهند و بر مبنای آن بتوانند موجودیت موهومی به نام خدا را با مشخصات مورد نظرشان تثبیت کنند تا با تکیه بر آن لزوم پیغمبران و ضرورت ادیان را به اثبات برسانند. در حالی که همه استدلال‌هایی را که برای اثبات وجود یک واجب الوجود می‌کنند، می‌توان برای اثبات وجود سایر واجب الوجودها یعنی فرشتگان نیز به کار برد. تنها مطلبی که می‌ماند موضوع خلقت و خالق بودن همه آنهاست که آن نیز جای بحث دارد. مثلا به آنهایی که میگویند اگر چند واجب الوجود داشته باشند اشکال در مسئله خلقت بروز می‌کند، می‌توان گفت خیر، هیچ اشکالی از بابت خلقت به وجود نمی آید،
مگر اینکه بخواهیم بعد از عمل خلقت واجب الوجودها آنها را بر اعمال مخلوقات خود نیز حاکم و در سرنوشتشان دخالت دهیم که این امر در مورد هیچ واجب الوجودی صدق نمی کند، حتی در مورد آن واجب الوجودی که ادیان معتقد به تک خدایی مدعی وجود و حضورش هستند، چرا که ما هیچ قرینه‌ای مبنی بر دخالت واجب الوجود مورد نظر ادیان در سرنوشت موجودات نداریم. پس اگر هم بپذیریم که مسئله خلقت از ناحیه یک واجب الوجود انجام گرفته است، نمیتوانیم قبول کنیم که این واجب الوجود بعد از عمل خلقت دخالتی هم در کار مخلوقات خود کرده باشد. در مورد اینکه همه واجب الوجودها آفریننده نیستند، بلکه بیشترشان ناآفریننده هستند، از هزاران سال قبل تأییدیه اندیشمندان جوامع گوناگون را داریم. با تأیید سخنان پدرمان گفتم در این مورد نظرات مشابه بسیاری ابراز شده است. مثلا سومری ها که خود یکی از اولین اقوام متمدن و متفکر و خلاق تاریخ بودند و بشریت مقدار زیادی از آداب و رسوم و علوم و معرفت خود را مدیون آنهاست، به خصوص در مسائل ایمانی که ادیان توحیدی بیشترین مفاهیم آیینی خود را از آنها وام گرفته‌اند، در 4000 سال قبل از میلاد معتقد بودند که بعضی از خدایان آفریننده و بعضی دیگر ناآفریننده هستند، ولی همه آنها خدا هستند، یعنی واجب الوجودند. پدرمان آدم با خوشحالی گفت: فرزند، یادآوری بسیار جالبی کردی. تا آنجا که شنیدم تو هم درباره سرچشمه حیات به یک چنین نکته اشاره کرده و گفته بودی که در اثر حادثه‌ای یک موجود حیات پیدا کرده و همه جانداران اعم از نباتات و حیوانات و انسانها از آن موجود به وجود آمدند. درست است که در آنجا به اختصار سخن گفته بودی، اما اگر مشروح‌تر تشریح می‌کردی پاسخ بسیاری از پرسش‌هایی را که امروز مطرح می‌کنی داده می‌شد. دیدم راست می‌گوید. واقعیت این است که در آن حادثه معروف با پیدا شدن شرایط مناسب به طور یقین هزاران بلکه میلیون‌ها موجود همزمان حیات پیدا کرده بودند که همه آنها به نوبه خود به نوعی سرچشمه حیات محسوب می‌شدند. من یکی از آنها را خدعا لقب داده بودم که همان واجب الوجود فلاسفه و حکمای الهی و به زبان دیگر خدا باشد. علت آن هم این بود که می‌خواستم به سیاق فلاسفه و حکمای الهی من هم مسئله خلقت را به یک موجود نسبت بدهم، زیرا نظر ادیان الهی این است که فقط یک موجود وجود دارد که قدیم است و خداست و مابقی و هرچه در عالم هستی وجود دارد حادث هستند و مخلوق خدا، در صورتی که اگر دست از بودن یک قدیم یعنی خدا برداریم و مثلا قدمای خمسه رازی را بپذیریم یا به سه قدیم یعنی زمان و مکان و ماده متوسل شویم، مقدار زیادی از سرگردانی فکری بشر حل می شود. چون گروهی از فلاسفه اعم از ایرانی و یونانی من جمله رازی معتقد بودند که غیر از واجب الوجود معروف که قدیم است، نفس کلی و حیولی و زمان و مکان نیز قدیم هستند. بنابراین موضوع خلقت به شکلی که برای یک واجب الوجود قدیم فرض کرده اند چندان پایه و اساس محکمی ندارد. در اینجا لازم است به این نکته هم اشاره شود که اگر عمل خلقت و پیامدهای آن را از ویژگی‌های واجب الوجود یعنی خدا بگیریم، چیز دندانگیری برای او باقی نمی‌ماند و بودن و نبودنش نیز نیازی به بحث و فصل پیدا نمی‌کند. به نظر من رازی فیلسوف بزرگ ایران با زیرکی و خردمندی با ارائه قدمای خمسه در حقیقت هدف واقعی او انکار خدا بوده، ولی به علت اینکه در اوضاع و احوال روزگار او نمیشد به صراحت به این گونه مباحث پرداخت، سعی کرده به صورت فلسفی و صرفاً هم برای اهل نظر عقاید خود را بازگو کند. به راستی تصور کن اگر مسئله خلقت را از خدا سلب کنیم چه چیزی برای او میماند؟ چگونه میتواند کس یا کسانی را به پیغمبری مبعوث کند، برایشان آیه نازل کند، فرشته بارگاهش را دم به دم به زمین بفرستد تا احکامش را که اکثرا در جهت منافع و مصالح پیغمبران بوده به آنها ابلاغ کند تا به اطلاع بندگانش برسانند؟
در هر حال هنگامی که واجب الوجودهای مورد اعتقاد ما انسانها پیدا می شوند، باید اتفاقی افتاده یا حادثه‌ای به وقوع پیوسته باشد که نه ما و نه پیغمبران و نه هیچ موجود دیگری از چگونگی آن آگاه نیست. در آن حادثه هزاران و شاید هم میلیون‌ها واجب الوجود با خصوصیاتی که ما برای واجب الوجود مورد علاقه خود قائل هستیم همزمان به وجود آمده اند که هیچ یک از آنها کاری به کار دیگر هم نوعان خود نداشتند. یکی از آنها واجب الوجودی است که ما او را خدا می‌نامیم و دیگری واجب الوجودی است که ما آن را مثلا عزازیل و جبرئیل و میکائیل و اسرافیل و عزرائیل می‌خوانیم. بقیه هم فرشتگانی هستند که دور تا دور خدا را گرفتند و با او هستند، بی آنکه نه او قدرتی مافوق قدرت آنها و نه امتیازی بیشتر از آنها داشته باشد. به همین علت است که می‌بینیم خدا در معرکه و یا افسانه سجده فرشتگان به آدم قادر نبود کوچکترین صدمه‌ای به ابلیس بزند، چون ابلیس نیز مانند خدا واجب الوجود و به قولی قدیم است و قدیم بودنش نیز ربطی به خدا بودن بابا و هیچ کسی دیگر ندارد. از این رو چشم به چشم خدا می‌دوزد و با شهامت می‌گوید: خلق کرده باریکالله، ولی من برای این مخلوق تو پشیزی ارزش قائل نیستم و او را همتراز خود نمی‌دانم و به خواسته تو هم به او سجده نمی‌کنم و نمی‌کند. این نکته را هم باید یادآور شد که خالق بودن یک واجب الوجود دلیل دانایی و توانایی و متعالی بودن او نیست. خلقت یا آفرینش نیازی به چنین صفاتی ندارد. می شود بدون دانایی و توانایی و متعالی بودن هم خالق بود و آفرید. مبعث تعدد واجب الوجود یا خدا، همانطور که بعد از اسلام مورد بحث فلاسفه اسلام قرار گرفته، قبل از اسلام و به ویژه در فلسفه آیین ایرانیان نیز رایج بود که اوج شکوفایی آن را در آیین مانی می‌بینیم که بیش از 1000 سال بر سرتاسر جهان گسترده بود و پیروان فراوانی داشت و به همین سبب نیز بعد از ظهور اسلام این طرز اندیشه تا مدتها مورد بحث و قبول گروه کثیری از مردم ملل مختلف و حتی فلاسفه اسلامی بود. از جمله ابن کمونه یکی از فیلسوفان نامدار اسلامی است که به تعدد واجب الوجود معتقد بود. نظریه او در فلسفه اسلامی به شبهه استلزام یا شبهه ابن کمونه مشهور است. به همین علت هم او را افتخار الشیاطین لقب داده بودند. اصل شبهه این است: چرا روانی است که دو هویت واجب الوجود بالذات و بسیط و مختلف به تمام ذات موجود باشند و هر یک از آن دو به ذات خیش واجب الوجود باشند؟ اگرچه پدرمان آدم بحث بسیار شیرین و جالبی را مطرح کرده بود که شنیدنش از زبان او برای من بسیار دلپذیر بود، با این وصف چون قصد من پی بردن به سرگذشت خود پدر بود، نه چگونگی اوضاع و احوال خدا و فرشتگانش، از این رو پرسیدم: چطور شد که فریب ابلیس را خوردید و از بهشت اخراج شدید؟ گفت: پسرم، فریبی در کار نبود. همانطور که گفتم، ما یعنی من و حوا تک و تنها در بهشت رها شده بودیم، درست مانند کودکان خردسال. کارمان بازی کردن و گردش و خوردن و خوابیدن بود تا جایی که خیلی وقتها حوصله‌مان سر می‌رفت و نمی‌دانستیم چه بکنیم. تا اینکه روزی ابلیس پیش ما آمد و مدتی با ما حرف زد. بعد از لحظات این فرشته فرزانه از ساده‌لوحی و جهل مطلق ما غمگین شد. من به وضوح آثار غمگینی را در لحن کلامش احساس کردم. از آن روز به بعد او مانند یک معلم خوب و مهربان به آموزش ما پرداخت و چشم و گوش ما را باز کرد. در اثر آموزش او بود که فهمیدیم تنها هنر آخدا خلقت بوده است. علت بیخبر نگه داشتن ما هم همین بود که او جز خلقت هنر دیگری ندارد و گناهی هم ندارد. زیرا برخلاف حاتم بخشی پیغمبران که همه صفات را یک کاسه کرده و بی‌دریغ به او نسبت داده اند، او فاقد هر گونه صفتی است مگر صفت خلقت. او از دانایی و علم و معرفت هیچ گونه سررشته‌ای ندارد. به همین علت هم ما در جهل مطلق باقی مانده بودیم. گفتم: پس داستان درخت معرفت چه بود که میگویند شما را از خوردن آن منع کرده بود؟ گفت: درخت معرفتی در کار نبود. اگر قرار بود ما را از خوردن چیزی منع کند، نیازی نبود که آن را جلوی چشم و در دسترس ما قرار دهد. کافی بود چون این درختی را از ما دور نگاه دارد و یا ما را به جای دیگر بفرستد.
از آن گذشته معرفت که با خوردن میوه یک درخت حاصل نمی شود، حتی اگر این درخت معرفت باشد. واقعیت این بود که او ما را خلق کرده بود ولی نمیدانست با ما چه باید بکند. ما هم نمیدانستیم برای چه به وجود آمده ایم و تکلیفمان با خودمان و محیطمان و خالقمان چیست. ابلیس بود که با زمزمه های خود همه چیز را به ما آموخت، از این روز که ما او را معلم و مرشد و پیر خود می‌دانیم. خدا فقط جسم ما را خلق کرد، اما ابلیس به ما تعقل و معرفت و اندیشیدن یاد داد که کار او هیچ ربطی به خدا و خالق بودن او ندارد. پرسیدم مگر خدا ابلیس را از درگاه خود نرانده بود؟ چطور شد که سر و کلش در بهشت و نزد شما پیدا شد؟ گفت خدا ابلیس را از نزد خود رانده و از حضور در محضر خود محرومش کرده بود، ولی ابلیس همه جا می رفت و در همه جا حضور داشت و هیچ چیز مانع حضور او در جایی نبود. تازه بهشت که در و دیوار و نگهبان و شبگرد و عسس نداشت. پرسیدم خدا از کجا فهمید که شما صاحب معرفت شده اید؟ گفت آخرین بار که به دیدار ما آمد، من به حوا از اینکه لخت و عور در مقابلش ظاهر شویم احساس شرم کردیم و به احترام او با یک برگ درخت انجیر شرمگاه خود را پوشاندیم. همین حرکت باعث شد که بفهمد ما برخلاف گذشته چیزها یاد گرفته ایم. با تعجب پرسید چه کسی به شما این معرفت را آموخت؟ ما هم با کمال سادگی و راستگویی گفتیم ابلیس. خدا وقتی فهمید که این فرشته ما را با روشنایی چراغ عقل مجهز کرده است، خوشحال شد و دستور داد که از بهشت بیرون برویم، چون می‌دانست که با راهنمودهای ابلیس خودکفا شده و قادر به اداره زندگی خود هستیم. زیرا همانطور که خدا خالق جسم ما بود، ابلیس نیز خالق عقل ما و خداوند معرفت ما محسوب می‌شود. پس از اینکه از بهشت بیرون آمدید ناراحت نیستید؟ گفت در آغاز ناراحت بودیم، چون میبایستی روزی خود را با کد یمین و عرق جبین فراهم میکردیم که بسیار دشوار بود، اما کم کم به این کار عادت کردیم. مهمتر از همه این که فهمیدیم که جاهل بودن نه ارزشی دارد و نه حیات توأم با جهل به بودنش میارزد. ما وقتی از بهشت بیرون آمدیم تازه معنی و مفهوم زنده بودن و زندگی کردن را درک کردیم. اگر ابلیس به ما درس معرفت نداده بود، هنوز که هنوز است در حالت کودکی و نادانی در بهشت محبوس بودیم. گفتم پس خوشحال هستید که از بهشت بیرون آمده و عطای عمر ابدی جاهلانه را به لقای یک عمر فانی توأم با دانایی بخشیده اید؟ گفت فرزند، عمر ابدی با نادانی پشیزی نمی ارزد. نگاهی به جامعه بشری بینداز و ببین آنهایی که همچنان در جهل و نادانی به سر میبرند چه لذتی از زندگی خود میبرند. از منطق پدرم بی نهایت خوشحال شدم و به او تبریک گفتم و افزودم شما با بیرون آمدن از بهشت نمرده اید، چرا که ما فرزندانتان همیشه هستیم و همیشه هم یاد و نام شما را زنده نگه خواهیم داشت. بعد برای اینکه پدرمان را قدری خوشحال کنم گفتم لابد شنیده‌ای که یکی از فرزندان خلف شما در تقدیس عمل گستاخانه شما چه گفته است؟ گفت نمیدانم نظر فرزندانم در این باره چیست. گفتم خواجه حافظ شیرازی در تأیید و تصدیق کار شما در یکی از غزلیات شیرین خود آورده است پدرم روضه رضوان به 2 گندم بفروخت، ناخلف باشم اگر من به جویی نفروشم. پدر از شنیدن این بیت خوشحال شد و با شادی گفت به پسرم خواجه بگو ارزانتر هم شده بفروشد، روضه رضوان حتی به 1 جو هم نمی ارزد. در این هنگام خضر پیغمبر گفت باید حرکت کنیم. با پدر و مادرمان روبوسی و آسمان اول را ترک کردیم. گذر از آسمان‌های 7گانه. وقتی کاروان ما به آسمان دوم رسید، دروازه‌بان این آسمان نیز ما را متوقف کرد تا از هویت و علت سفرمان جویا شود. خضر پیغمبر به این دروازه‌بان نیز پاسخ داد و با هدیه دادن چند بطر شراب خلر شیراز اجازه ورود به آسمان دوم را دریافت کرد. در این آسمان نیز اندکی توقف نمودیم و بی آنکه هیچ یک از پیغمبرانی که محمد در معراج خود آنها را دیده بود ملاقات کنیم. آسمان‌های 3 و 4 و 5 و 6 نیز به همین ترتیب طی شد تا اینکه به آسمان 7 رسیدیم.
آسمان هفتم که محل اقامت ابراهیم پدر انبیاء بود، بی آنکه این پیغمبر را ببینیم، خضر پیغمبر مرا به دیدن درخت سدرة المنتهی برد که من تا آن روز درختی به بزرگی آن ندیده بودم. میوه های این درخت شبیه کوزه هایی بود که در شهر حجر نزدیک مدینه می سازند. برگ های این درخت نیز به اندازه گوش های فیل بودند. در اطراف این درخت 4 رودخانه جاری بود. 2 از این رودخانه ها قابل مشاهده نبودند و 2 دیگر که قابل رؤیت بودند، یکی رود نیل و دیگری رود فرات بود. بعد از تماشای بیت المعمور در کنار آن 3 ظرف دیدم که یکی پر از شراب، دیگری پر از شیر و سومی پر از عسل بود. من ظرف شراب را انتخاب کردم و جرعه‌ای از آن را که گویا از شراب‌های بهشت بود نوشیدم. باید اعتراف کنم که شراب بی‌مزه‌ای بود. من از این که شراب را انتخاب کرده بودم سخت پشیمان شدم. اما خضر پیغمبر که شاهد این ماجرا بود، خوشحال از انتخاب من گفت: تو آن آشامیدنی را انتخاب کردی که از نوشیدنی‌های اکثر پیغمبران و انبیاء بوده، و به من تبریک گفت. در پاسخ تبریک او گفتم: ولی می‌دانی که پیغمبر اسلام در معراجش در بین این 3 نوشیدنی شیر را انتخاب کرد و جبرئیل نیز انتخاب شیر را به او تبریک گفت؟ خضر پیغمبر گفت: بلی، پیغمبر عرب از صحرای گرم عربستان به اینجا آمده بود. ارزش شیر در عربستان به مراتب بالاتر از شراب است، آن هم شراب دستساخت اعراب و به خصوص شراب خرما، یعنی تنها شرابی که در آن سرزمین پیدا می شود. من هم اگر جای پیغمبر اسلام بودم، با خاطره بدی که از شرابهای مکه و مدینه داشتم، هرگز لب به آن نمی زدم. گفتم: باید به اطلاع شما برسانم که شراب بابا هم چندان شراب به درد بخوری نیست. نه مزه دارد نه مستی می دهد، حتی رنگ آن نیز به پای شرابهای ناب ما نمی رسد. خضر پیغمبر گفت: می دانم و به همین جهت هم من برای فرشتگان خدا شراب زمینی هدیه می آورم. در انتهای آسمان هفتم من هم مانند پیغمبر اسلام صدای خشخش مانند حرکت قلم روی کاغذ را شنیدم. اما باور نکردم این صدای قلم خدا باشد، زیرا مطمئن بودم خداوندگار عالم نمی بایستی همچنان مانند زمان پیغمبر اسلام برای نوشتن گناه و ثواب بندگانش از قلم و دوات استفاده کند. هرچند در زمان پیغمبر اسلام صحبتی از ماشین تحریر و ماشین حساب و کامپیوتر نبود، اما در این عصر و زمانه که همه جا را انواع مختلف این ماشین ها پر کرده است، آنچنان که حتی بچه‌های مدارس هم حساب و کتابشان را با این دستگاه‌های بسیار حساس و پیشرفته انجام می‌دهند، به طور یقین بعید است پروردگار عالم این ذکاوت را نداشته باشد که حداقل یک کامپیوتر دست دوم ساخت هنگ کنگ نخریده و به بارگاه خود نبرده باشد تا گناه و ثواب بندگانش را به جای قلم و کاغذ با کامپیوتر ثبت و محاسبه و بایگانی کند. از این رو صدای خشخش را ندیده گرفتم و گفتم: حتما خیالاتی شدم، به خصوص اینکه یقین داشتم که قلم خدا حداقل خشخش نمی کند.